با توجه شما گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی. سامیان گرامی، حالا گفتاری سیوم را از روی یکی از شاهکاری‌های بی‌نظیر ادبیات فارس و تاجیک، بوستان سعدی، در قرائت عبدالرشید خوجم‌پولاد بشنوید. ادامه باب اول در عدل و تدبیر و رای. یکی باب عدل است و تدبیر رای، نگهبانی خلق و ترس خدای. دوم باب احسان نهادم اساس، که منعم کند فضل حق را سپاس. سوم باب عشق است و مستی و شور، نه عشقی که بندد در خود بزرگ. چهارم تواضع رضا پنجمی، ششم ذکر مرد قناعت گزین. به هفتم در از عالم تربیت، به هشتم در از شکر بر عافیت. نهم باب توبه است و راه صواب، دهم در مناجات و ختم کتاب. چه خوش گفت بازارگان اسیر، چو گردش گرفتند دزدان به تیر. چو مردانگی آید از رهزنان، چه مردان لشکر چه خیل زنان. شهنشه که بازارگان را بخست، دری خیر بر شهر و لشکر ببست. کی آنجا دیگر هوشمندان روند، چو آوازه رسمی بد بشنوند. نکو بایدت نام و نیکی قبول، نکو دار بازارگان و رسول. بزرگان مسافر به جان پرورند، که نامی نکویی به عالم برند. تبه گرددان مملکت عنقریب، کزو خاطر آزرده آید غریب. غریب آشنا باش و سیاح دوست، که سیاح جلابی نامی نکوست. نکو دار ضیف و مسافر عزیز، وز آسیبشان بر حذر باش نیز. ز بیگانه پرهیز کردن نکوست، که دشمن توان بود در زی دوست. غریبی که پرفتنه باشد سرش، میازار و بیرون کن از کشورش. تو گر خشم بر وی نگیری رواست، که خود خوی بد دشمنش در قفاست. وگر پارسی باشدش زاد و بوم، بسن آش مفرست و سقلاب و روم. همانجا امانش بده تا بچاشت، نشاید بلا بر دیگر کس گماشت. که گویند برگشته بادان زمین، کزو مردم آیند بیرون چنین. خدیمان خود را بیفزای قدر، که هرگز نیاید ز پرورده غدر. چو خدمت گزاریت گردد کهون، حقی سالیانش فراموش مکن. گر او را حرم دست خدمت ببست، تو را بر کرم همچنان دست هست. شنیدم که شاپور دم در کشید، چو خسرو بر رسمش قلم در کشید. چو شد حالش از بینوایی تباه،
نبیشتین حکایت به نزدیک شاه. چو بذلی تو کردم جوانی خویش، به هنگام پیری مرانم ز پیش. شنیدم که دیناری از مفلسی، بیفتاد و مسکین بجستش بسی. با آخر سری ناامیدی بیتافت، یکی دیگرش ناطلب کرده یافت. عمل گردی مردی منعم شناس، که مفلیس ندارد زی سلطان هراس. چو مفلیس فرو برد گردن بدوش، از او بر نیاید دیگر جز خروش. چو مصرف دو دست از امانت بداشت، بباید بر او ناظری برگماشت. بر او نیز در ساخت با خاطرش، زی مصرف عمل برکن و ناظرش. خدا ترس باید امانت گزار، امین کس تو ترسد امینش مدار. امین باید از داور اندیشناک، نه از رفع دیوان و زجر و هلاک. بیفشان و بشمار و فارغ نشین، که از 100 یکی را نبینی امین. دو هم جنسی دیرینه را هم قلم، نباید فرستاد یک جا به هم. چی دانی که هم دست گردند و یار، یکی دوست باشد یکی پرده‌دار. چو دزدان ز هم باک دارند و بیم، رود در میان کاروانی سلیم. یکی را که معزول کردی ز جاه، چو چنده برآید ببخشش گناه. برآوردن کام امیدوار، به از قید و بند شکستن هزار. نویسنده را گر ستونی عمل، بیفتد نبرد طنابی عمل. به فرمان بران بر شهیدادگر، پدروار خشم آورد بر پسر. گهش می زند تا شود دردناک، گهی می کند آبش از دیده پاک. چو نرمی کنی خصم گردد دلیر، وگر خشم گیری شوند از تو سیر. درشتی و نرمی به هم در بیه است، چو رگزن پی جراح و مرهم نیه است. جوان مرد و خوشخوی و بخشنده باش، چو حق با تو باشد تو با بنده باش. نیامد کس اندر جهان کو بماند، مگر آن کزو نامی نیکو بماند. نمرد آن که ماند پس از وی بجای، پول و خانی و خان و مهمان سرای. هر آن کو نماند پسش یادگار، درختی وجودش نیاورد بار. وگر رفت و آثار خیرش نماند، نشاید پسی مرگش الحمد خواند. چو خواهی که نامت بود جاویدان، مکن نام نیکی بزرگان نهان. همین نقش برخوان پس از عهد خویش، که دیدی پس از عهد شاهان پیش. همین کام و نام و طرب داشتند
به آخر برفتند و بگذاشتند. یکی نامی نیکو ببرد از جهان، یکی رسمی بد ماند از او جاویدان. یکی عدل تا نام نیکو برد، یکی ظلم تا مال گرد آورد. یکی عاطفت سیرتی خویش کرد، درم داد و تیمار درویش خورد. بنا کرد و نان داد و لشکر نباخت، شب از بهر درویش شبخانه ساخت. به سمع رضا مشنوی زای کس، وگر گفته آید به غورش برس. گنهگار را عذر نسیان بینی، چو زنهار خواهند زنهار دی. گر آید گنهگار اندر پناه، نه شرط است کشتن به اول گناه. چو باری بگفتند و نشنید پند، بده گوشمالش به زندان و بند. وگر پند و بندش نیاید به کار، درخت خبیث است بیخش برآر. چو خشم آیدت بر گناهی کسی، تأمل کنش در عقوبت بسی. که سهل است لعلی بدخشان شکست، شکسته نشاید دگر باره بست. ز دریای عمان برآمد کسی، سفر کرده هامون و دریا بسی. عرب دیده و ترک و تاجیک و روم، ز هر جنس در نفس پاکش علوم. جهان گشته و دانش اندوخته، سفر کرده و صحبت آموخته. به هیکل قوی چون تناور درخت، ولیکن فرو مانده بی برگ سخت. 200 رقعه بالای هم دوخته، ز خراق او در میان سوخته. به شهری در آمد ز دریا کنار، بزرگی در آن ناحیت شهریار. که طبع نکونامی اندیش داشت، سری اوج در پای درویش داشت. بشستند خدمتگزاران شاه، سر و تن به حمامش از گرد راه. چو بر آستانی ملک سر نهاد، نیایش کنان دست بر بر نهاد. در آمد به ایوان شاهنشهی، که بختت جوان باد و دولت رهی. شهنشاه گفت از کجا آمدی؟ چی بودت که نزدیک ما آمدی؟ چی دیدی در این کشور از خوب و زیشت؟ بگو ای نکونامی نیکی سریشت. بگفته خداوند روی زمین، خدایت معین باد و دولت قرین. نرفتم در این مملکت منزلی، کز آسیب آزرده دیدم دلی. ندیدم کسی سرگران از شراب، مگر هم خرابات دیدم خراب. ملک را همین ملک پیرایه بس، که راضی نگردد به آزار کس. سخن گفت و دامان گوهر فشاند، به نطقی که شه آستین برفشاند. پسند آمدش حسن گفتار مرد، به نزد خودش خواند و اکرام کرد. زرش داد و گوهر
به شکری قدم، بپرسیدش از گوهر و زاد و بوم. بگفتان چه پرسیدش از سرگذشت، به قربت ز دیگر کسان برگذشت. ملک با دلی خویش با گفتگو، که دستی وزارت سپارد به او. ولیکن به تدریج تا انجمن، به سستی نخندند بر رای من. به عقلش بباید نخست آزمود، به قدر هنر پایگاهش فزود. برد بر دل از جور غم بارها، که ناآزموده کند کارها. چو قاضی به فکرت نویسد سجیل، نگردد ز دستار بندان خجیل. نظر کن چو سوفار داری به شست، نه آنگه که پرتاب کردی ز دست. چو یوسف کسی در صلاح و تمیز، به 1 سال باید که گردد عزیز. به ایام تا بر نیاید بسی، نشاید رسیدن به غوری کسی. ز هر نوع اخلاق او کشف کرد، خردمند و پاکیزه دین بود مرد. نکو سیرتش دید و روشن قیاس، سخن سنج و مقداری مردم شناس. برای از بزرگان میهش دید و بیش، نشاندش زبردستی دستوری خیش. چنان حکمت و معرفت کار بست، که از امر و نهیش درونی نخست. در آورد ملک بزیری قلم، کزو بر وجود نیامد علم. زبانی همه حرف گیران ببست، که حرفی بدش بر نیامد ز دست. حسودی که یک جو خیانت ندید، به کارش نیامد چو گندم تپید. ز روشن دلش ملک پرتو گرفت، وزیری کهن را غمی نو گرفت. ندید آن خردمند را رخنه‌ای، که در وی تواند زدن طعنه‌ای. امین و بداندیش تشتند و مور، نشاید در او رخنه کردن به زور. ملک را 2 خورشید طلعت غلام، به سر بر کمر بسته بودی مدام. 2 پاکیزه پیکر چو حور و پری، چو خورشید و ماه از نکو منظری. 2 صورت که گفتی یکی نیست بیش، نموده در آیینه همتای خویش. سخنهای دانای شیرین سخن، گرفتن در آن هر 2 شمشاد بن. چو دیدند کاوصاف و خلقش نکوست، به طبعش هواخواه گشتند و دوست. در او هم اثر کرد میلی بشر، نه میلی چو کوتاه بینان بشر. چو خواهی که قدرت بماند بلند، دلی خواجه در ساده رویان مبند. وگر خود نباشد غرض در میان، حذر کن که دارد به هیبت زیان. از آسایش آنگه خبر داشتی، که در روی ایشان نظر داشتی. وزیر اندر این شمه راه بود، به خوب سین حکایت بری شاه بود. که این را ندانم چه خوانند و کیست،
نخواهد بسامان در این ملک زیست. سفر کردگان لاابالی زیند، که پرورده ملک و دولت نیند. شنیدم که با بندگانش سر است، خیانت پسند است و شهوت پرست. نشاید چنین خیره روی تباه، که بدنامی آورد در ایوان شاه. مگر نعمتی شه فراموش کنم، که بینم تباهی و خاموش کنم. به پندار نتوان سخن گفت زود، نگفتم تو را تا یقینم نبود. زی فرمان برانم کسی گوش داشت، که آغوش را اندر آغوش داشت. من این گفتم اکنون ملک راست رای، چو من آزمودم تو نیز آزمای. بنا خوب تر صورتی شرح داد، که بد مرد را نیک روزی مباد. بداندیش برخورده چون دست یافت، درونی بزرگان به آتش بتافت. بخورده توان آتش افروختن، پس آنگه درختی کهن سوختن. ملک را چنان گرم کرد این خبر، که جوشش برآمد چو مرجل به سر. غضب دست در خونی درویش داشت، ولیکن سکون دست در پیش داشت. که پرورده کشتن نمردی بود، ستم در پی داد سردی بود. میازار پرورده خویشتن، چو تیری تو دارد به تیرش مزن. به نعمت نبایست پروردنش، چو خواهی به بیداد خون خوردنش. از او تا هنرها یقینت نشد، در ایوان شاهی قرینت نشد. کنون تا یقینت نگردد گناه، به گفتاری دشمن گزندش مخواه. ملک در دل این راز پوشیده داشت، که قولی حکیمان نیوشیده داشت. دل استی خردمند زندانی راز، چو گفتی نیاید به زنجیر باز. نظر کرد پوشیده در کاری مرد، خلل دید در رای هوشیار مرد. که ناگه نظر زی یکی بنده کرد، پری چهره در زیر لب خنده کرد. دو کس را که با هم بود جان و هوش، حکایت کنانند و ایشان خموش. چو دیده به دیدار کردی دلیر، نگردی چو مستسقی از دجله سیر. ملک را گمانی بدی راست شد، زی سودا برو خشمگین خواست شد. هم از حسن تدبیر و رای تمام، به آهستگی گفتش ای نیک نام. تو را من خردمند پنداشتم، بر اسرار ملکت امین داشتم. گمان بردمت زیرک و هوشمند، ندانستمت خیره و ناپسند. چون این مرتفع پای جایی تو نیست، گناه از من آمد خطایی تو نیست. که چون بدگهر پرورم لاجرم، خیانت روا داردم در حرم. برآورد سر مردی بسیار دان، چون این گفت با خسروی کاردان.
مرا چون بود دامن از جرم پاک، نباشد ز خبثی بداندیش باک. به خاطر درم هرگز این زن نرفت، ندانم کی گفت آنچه بر من نرفت. شهنشاه گفت آنچه گفتم برت، بگویند خصمان بروی اندرت. چنین گفت با من وزیری کهن، تو نیز آنچه دانی بگوی و بکن. تبسم کنان دست بر لب گرفت، کزو هرچه آید نیاید شگفت. حسودی که بیند بجای خودم، کجا بر زبان آورد جز بدم. من آنگاه انگاشتم دشمنش، که بین شاند شه زیر دستی منش. چو سلطان فضیلت نهد بر ویم، نداند که دشمن بود در پیم. مرا تا قیامت نگیرد به دوست، چو بیند که در عز من ذل اوست. شنوندگان ارجمند، شما گفتاری سیوم را از روی بوستان سعدی در قرائت عبدالرشید خوجمقلوف شنیدید. کارگردانی برنامه شیرعلی نغزلی. پایان گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی.